او يتني خلاصي بين ما يتشوي آخر بينام يقول يا حرف لفيزنام تستطيع مثلا رازي و بدید که خدیجه برانی بر رعایت چی باش بگو تا توی داغو راسته تا رازی و بدید ها اگر ناراحتی تا نه ناراحت نیستم میخوام نه مثلا تو رازی و بدید خدیجه برانی مثلا تو کنیش سرا بگو میخوامه بگو مثلا تی همه بلان سرم آوردین دم زندگی برم مثلا تو راضی و بیرون راستم بخوام ده خسته و بیرون ده خسته و بیرون یعنی من مطمئنه بود ده خدمت یاد میمونم ده نیگو خدمت هم ده خم نیلمش نیا فراسته من نیلمش نیا فراسته ده مخوام ایگون ده خسته و بیرون فراسته به زنده تا چی می باید میکنم تا چی می باید یا های به کوبم یا های یعنی من ده خیال و راحت یا های بوم چه ده خدمت نیخی اصلا به بخامش هم نیاده با چه شما رفتار کردی یا میشناسمش فقط تو بگو این خامه ایا مدنی خامه حال ناهی برام بکن حال ناهی برام تیجو دوره آزمایش بدم هی برام او شرعی همه ایسیه بتسی خب میخوام قشنگ برام به دنبال زندگی به دنبال آیندهم یه کاری کنم که در راحت بوم در آینده نمیخواد باید به نام ظالم میرم میترسم که دوباره برگرده بود من نیمش نیا فراستر احتمال دارمش دیگه نیمش نیگم ترسم نظرت عوض بود بگم سن خدیجه برگرده من ایهونه خدیجه نخوایم میخوام اون هر چی وقتی گم گوشم نجرفتی تا الان ده خود همه وقتی خود دیدی که مقصر نبیرم ولی الان هم بنام مثلا زیاد مطمئن نیستم چه تو خدیجه ده نبرگرده من ایهونه تو بگو نیخوامش نه مثلا ده بس که ده بس تو دیگه اگه خطاب رم بیارمش خوز اینه این که سرا الان رأی گیدون دوباره میخوای بیاریش نه مثلا کار خدا بسته فرستم قرآن مده خسته و خستم که نه شاید تاخ با همون چردی ده سرا پای پتی من جرما هر چی داری زیرم بوستش نه تو یه هم نظر عوضابی خدنه چردی و سرا سیمه بگو مثلا دلیلش چی بی؟ مده حال مده حال خیلی زر ناشتم تو مثلا بعد یه ساعت مثلا نظر عوضابی تو خب من هی داری بس چردی مده چند روز هی فکر کنم میخوام دونسته و منعطف تو مثلا نظر عوضابی یه چند روز هی به این موضوع میخوام دونسته و مشکلت چی بی سر چی بیری دیگه من اصلا یه چند روز هی به این موضوع فکر کردم واسه راستی هند آدشون دارم همین نو بیام چند بار خدیجه تعذیب کنم اینا خب بنا خب ما خدیجه من چه بده برای سال انو خدیجه تو بره بده ایگام فراسته اصلا نفهمیسم مداومت ایگام چند روز هی به موضوع فکر کنم چند بار هم خودم با خدیجه حرف زدم خدیجه دائم میگه نه میچ کارنارم مسالمه و متنم فاس اشتباهی کنه فاس دروغ کنه فاس نگیره ما چند بار با خدیجه یه فاستم این قد بد بود هیچ وقت میاد به خاطر ما چیکار شامونه به خاطر ما مثلا نسمونه دامونه ایچنو مشده فاستم من خیلی خامه حالی کاله بکنه نیترام تمام مثلا بگم همش مقصر فراسته میخوام فراست اصلا سیمز داری سه چی که من نمیخوام خدیجه دانم سبی دامو بیوشو بیام رتا مثلا جریانش بی گیسنی بتشه یوسنیش بیچ بت دانیو بی یوسنیش بیچ فرار ترامن کو خدیجه نه دردی ازاشه بنا بیا بشی بنا طبعا چه بیام خد فراسته دارم دوباره صبح بریسی بگی خانه خدیجه بیارم چی کنم فیده کی تنو بگم میرم تا فراسته ما فکر کنم تو مثلا نظر عوضی بود که برگردی خامش من وقتی ترسم فکر فراسم مده و خسته و من نمیخوام بزنم میخوام مثلا خوشحالم که خدیجه رفت خدیجه چه سیمه تو خدیجه تمام بلان اصلا مقاوی من میگه نرای بیارش خیلی گرم برای خیلی روی آنش
خدیجه کو کارسی ما خوبی چیه؟ خدیجه یه خود دار شده الان زن سیسیته یه خود دار شده اون کارش کنه الو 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 خدیجه فراست که مرض تو سیسه زن میزنی آشغال عوضی خطی خب بهنام من نکرده سرا سیسه زن میزنی فراست که مرد یه بار در نبینیم زنی سری گوشی خواهر بهنام بخواست خود گوشی نیرداشت خود دراشیدم خفه بری گوشی چیه بهنام میرم یه بار در نبینیم زن میزنی تاش داری بگم نه تاش داری چه دقیقه خدیجه بگو من چته بازم بری یکی خدیجه مثل این گوشه سرم بازم جدیم بازم میزنی خدیجه مدت خسته و بیام چند روزه میرن خدیجه خان طلاقت برم خدیجه مدت خسته و بیام قطعش کن بعد از صحبت باهاش آماده برگشت بودم گفتم بیا دوباره بپرسیم گفت مامان کسی نیست باهاش حرف بزنیم بیا بریم حرف بزنیم اما آخه کسی اونجا نبود بنام این دوار بکن نیستم و ایش ناسمش راست چند روز این دارم دوار درخواست دقیقه طلاقی دقیقه دارم زنج جوابش نه همون چی باید سلیشی تا خد دستی تو خاموشی نشدی چیزی خطش نشدی من خبر خریده دارم خریده ایسی رو بکن نیسته خریده بکن نی بنام کلیش از سرم دوباره را زنگ میزنی یه پنده خام تو سرام خام بخواد بری خالی آرام کنی باشه برو خواستم طیبه خان بعد چند روز بعد چند ماه یه خود راه داشته بود آسایش داشته بود یه رو همش کردن یه رو می تو سسلا نگیم الو خدیجه خوبی؟ سیکو خدیجه الان یه خورده فراست و حرف رو شک کرده که من نخوام چنش کنم خب یه خورده حرفی من با باور نیکنه سی که بیشتر باور شو بود تا دوباره ولی بیودن توی ما قارتش گفت بگه ای خوام بیامد تو میتونه خب نه خوام این برطرف و گوشکش حسی کنم نه حسی کنم که کامل به من اعتماد ناری اینطوری بهتره دوباره بیا من داخل حیات قارقید کو جنجال کو بگه من نیخوام دی کار فراسته خوب که ایخوان بیشتر باور شو بیشتر بیاستن تو باشه خب خدا نیست
دستشو چیه؟ چیه؟ سکوبی! درست که با بینام کار دارم الان رسیده با بینام کار دارم با بینام با بینام مثلا نزنید که کسی بایتون آرام ها؟ اومد سیسه سیسه مثل آرام بند میزنی من بینام نفسته داره تو داری خواب بیایی من ایهونه اومد سیسه همش کنی اومد الو شمت الان سیسه اومد سیسه دورا ایگو من بینام نبستدن من نبستدن ها؟ بده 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 حواظ با چه خبری؟ کنی بینام تو من بدبخت شدی من رو نگو دارم سینه کن تو من بدبخت شدی اومد میره شد باز برو میسیچه بینام حق میسته آرام در میزنی بابره بستر زیده حق رفتنه نگو من خواهیم حق رفتنه بعد گم میخوامه داری سیسه هم ایدر همسایت الان من بدبخت شدی الان نگو میخوامت من بدبخت شدی همسایت اوسه همسایه نبی چی دوی تیتن قاره زنیزه او مسیزه بنام تو نلشی میشی کار کنی زندان به تمه کشتی بنام میخوامه فراست کشتش چی کشتش بنام مخواستم بودم چی کار فراست کنم نلشتی ببن بنام من وقتی گول تو نخدم الانم نیرم بنام به گول تو نخدم بنام به گول تو نخدم بنام نیرم تا انتقام بسنم و دنیا جیغم نیرم بدم کن نیرم خواهم چه بدونم دلم میخواه بدم کنید دلم میخواه نیرم یعنی کچه تو کن داشته خیلی میخوامه حقتونه حقت سنه حقیقت به تمه کشتی زندگی تباه شدی اصلا مشکلت از بستان نیبوی تو اصلا بستان نیبوی رسالگم رسالگم نیرم بینم و زوری بوشه تا حق من دستونم نیرم خدیجه من میخوام تا ثبات ضرب کنه میخوام تو تو بس کنی بسه اول زد نه هنایتی دوری نه بخیتی دوری نه دهات دوری ایسره دویش تا انتقام بچه ایسره دویش با جاوش نارایسه میتیما میخواه سیرو تو ده هیچ سعی میتونه میخواه سیرو بسه اگم بینم دویم هم ناره بو حقشه چون به پای دویم با اون باسم دوی با من بچنم بخاطر تو بخاطر بده یه باردن نبینیم از این تو بیتی پاکش کنم باز برم گیت شو خسته موشه میگه خدیجه ده میگم با تنه نیخوام سنی فهمینه من نخوام ولی خوام انتقام بتمه به این بیجا انتقام بتمه به زنده ای من میگم نیخواد یه زنده ای من بینم یه دوباره تو این چه دوباره تو بسا یه بام تمامی کار دست دوی تو بوت خطی خدیجه تمام این چهار تگی دوی مقصره
همه چیزی که من دوست داره که دویم خدیجه فقط دویم فکر منه نیست منه بنده تو کوی میده تو که من بردی کو بیا بود رفت مرز بری برادر ایتی که نیاد بدروم بدروم هم باید دویم چیزا خیلی گرم دویم اصله خیالی کنی برام چی سوسه؟ بسی دست میسکی ما چون؟ چطور مسیته؟ مسیته؟ ما اونه با اون نوری ما دوی نوری تو بچه ما کشتی که بچه ما کشتی بچه ما آره دویم نه دویم آره دویم من روانی رساله گم رساله میخواه واسیلو بتو دیوم بتو دوی بتو دوی میگه من ولی دوباره ایام انتقام بچه من تیجی گم دوی تیگام بتو دوی تیگام بتو دوی تیگام بتو دوی تیگام بتو دوی بتو دوی ولی سیکو بدم باز رساله گم بتو دوی تیگام میخواه واسیلو بتو رساله تیجی گم وقت گناه سرعت کنم بوش فاولا برا بوش انتقام به تمام تجربه کردن هم میکنی برای کن حق نمیده بیایدنی در بزنی دعا اونو بوری تیگر حرف هست بده نه کلجیه بده مستجی پوشم و دانی نجدی ها چستم بچه ای کوی بیزی هم بروتونه بود درش کنم بنام خسته با بیام دست ایزینه بنام این ساعت دوی مردم خواه ایده هیچ کردم صفحه که مثلا می که مثلا باش تو کردم اینی که میقدر بری جان باش یه پاسی رو خستم چه دیگه بیام بنام قلر چی بیاده دیمش بیاده بنام بینش ناسان یه وید طلاق میکنه شیدم بنام یه وید طلاق شیدم فراست طلاق شیدم چند روز بنام میشناسمه یه مارموله چیه بنام بخواد خسته یه حتما اون راه تیمو دویش همون روش نه پاسا این دویش روش نه بنام یه خوبو یه در باش پر شکنه در دویش پر شکنه نه یه گم اول گم یه نزل زندگیه هیچ نجرفتی پس چی نه یادار نه هزاب درش کنه و سر زور نیگه همسایه داره نیگه مردم خویه نه فهم داره نه شو داره بیاد این کن نیخواد اصلا نیخواد راست کنسش راستش روی واسه بشه تو سلام در دیگه بنام خدیجه سیکو خدیجه سیکو الان همین نام برم با آقای اپراتوری بیاد تیل خب با ماشین تا بود تیل فراست تیل بلقیس خب پس چیه بلقیس خب باش الان اپراتوری با ماشین برد تا یه باش تاش یه 5 دقیقه میره باز تا سر نه خیلی خوبی باشه خب حواس تا باشه استاد خداحافظ باش خداحافظ آیا اپراتور هوا خیلی گرم خب شما برین خدیجه رو ببرین تا درست با ماشین ببریش تا برقیس فکر کنم گفت مونشون عوض شد نزدیک تره میاد
برنجتش دست در نکن. بابا